اینو الان چطوری بگم من؟ دیروز میشه yesterday درسته؟ go shopping and one shoes buy. درست گفتم؟ چرا نمیتونیم مستقیما به زبان انگلیسی فکر کنیم؟ چرا موقع حرف زدن به زبان انگلیسی ذهنمون اول جمله فارسی رو میسازه، بعدش سعی میکنه اون رو ترجمه کنه به زبان انگلیسی، بعد اون وقتی که داره دنبال دونه دونه معادلای انگلیسی لغات میگرده هی مکس به وجود میاد. این باعث میشه نتونیم راحت و روون و طبیعی یه جمله رو به انگلیسی بگیم مثل نیتیوا. تازه اگه بخوایم بگیمش، اگر نه که کلی سکوت تحویل شنونده میدیم. یعنی به خاطر ترس از قضاوت شدن، مسخره شدن و خجالت کشیدن باعث میشه اصلا سکوت کنیم. این میشه که شنونده حوصله‌اش سر میره و میذاره میره. بیایم با هم دیگه صادق باشیم. هممون موقع یادگیری یه زبان دیگه با این مشکل مواجهیم. یا اگرم الان به یه زبان مسلطیم، مطمئناً در فرایند یادگیریش قبلاً با این مشکل مواجه بودیم. غیر از اینه؟ ولی نگران نباشید بچه‌ها، چون میخوام امروز بهتون یاد بدم چطوری با یه سری تکنیک ها و تمرین ها ذهنتون رو وادار و مجبور کنید که به زبان انگلیسی فکر کنه و دیگه ترجمه نکنه، مثل وقتی که یه آمریکایی میخواد به انگلیسی حرف بزنه. راحت و روون. اوکی؟ سلام، امیدوارم که عالی باشید. من فاطمه بلوچی هستم، مدرس زبان انگلیسی و شما دارید کانال English Level Up رو نگاه میکنید. ببینید بچه‌ها، این مشکل فقط مال شما نیست. از اونجایی که مغز همیشه دنبال راحت ترین راه حل میگرده و از اونجایی که سالها به زبان فارسی فکر کرده، مسلماً ترجیح میده که به زبان فارسی ابتدا همه چیز رو بسازه. دلیل اینکه توی ذهنت اول فارسیشو میسازی اینه. اما خبر خوب اینه که میشه مغز رو عادت داد و وادارش کرد که به انگلیسی فکر کنه و این عادتی رو که داره همیشگی رو عوضش کنه. چطوری؟ دقیقاً مثل وقتی که بچه شما دوچرخه سواری رو یاد میگیرید. اولش که شروع میکنید به تمرین کردن خیلی سخت و کند پیش میره. از وقتا حوصله‌ات سر میره و میخوای اصلا بیخیالش بشی. اما آروم آروم که تمرین میکنی، این خیلی سرعتش بیشتر میشه و کم کم میشه عادت برات، تا وقتی که به جایی میرسی که اتوماتیک این کارو میکنی بدون که بهش فکر کنی یا بدون که حواست باشه. دقیقاً میتونیم همینطوری ذهنمون رو عادت بدیم و وادارش کنیم آروم آروم به زبان انگلیسی فکر کنه و بعد از یه مدتی متوجه میشیم که اصلا دیگه به زبان فارسی فکر نمی‌کنیم. خب حالا چرا واجبه که به زبان انگلیسی فکر کنیم به جای اینکه تو ذهنمون ترجمه کنیم؟ چرا همین ترجمه رو سریع‌تر و روان‌تر نکنیم؟ دلایل زیادی وجود داره بچه‌ها. مثلا 1. چون سرعت حرف زدن چندین برابر میشه و دیگه مکس نمی کنی. نیازی نیست جمله رو 2 زبانه هی تو ذهنت بچرخونی. اوکی؟ این باعث میشه مغزت 2 تا کار سخت رو همزمان انجام بده و خب این سرعتش رو میاره پایین. 2. چون اعتماد به نفست میره بالا. به جای این که هی فکر کنی تا جمله رو چجوری بچینی، جمله رو راحت و روان و به صورت طبیعی مثل یه نیتیو میگی و به حرف زدنت ادامه میدی. 3. چون درک شنیداریت خیلی قوی تر میشه و موقعی که فیلم میبینی، پادکست گوش میکنی، موزیک گوش میکنی یا کتاب میخونی، مغزت همون زبان انگلیسی رو پردازش میکنه و میفهمه و دیگه نیازی نیست توی ذهن ترجمه کنی. 4. تلفظت خیلی بهتر میشه.
یعنی وقتی داری به انگلیسی فکر میکنی، موقع صحبت کردن هم ناخودآگاه همون صداها، همون تلفظها، همون ریتمها رو موقع حرف زدن هم میگی. اما خب حالا چطوری این عادت رو در خودمون به وجود بیاریم؟ یعنی چطوری ذهنمون رو وادار کنیم که به جای ترجمه کردن مستقیما به زبان انگلیسی فکر کنه؟ مسئله اصلی همینجاست. ببینید بچه ها، من نمیخوام فقط بهتون بگم که تو ذهن ترجمه نکن دیگه انگلیسی فکر کن، چون این جملات به تنهایی بی‌معنی و بی‌مفهومه. بلکه میخوام بهت یاد بدم چطوری مرحله به مرحله ذهنت رو وادار کنی به انگلیسی فکر کنه. با من همراه باش تا بهت بگم چطوری. تکنیک 1: وقتی بچه ها یه چیزی رو میبینی، نگو فلان چیز میشه فلان. مثلا پن، دسک، لپتاپ، سلفون. اوکی؟ نگو گوشی میشه سلفون. این کارو نکن. یعنی کلمات رو ترجمه نکن. تصاویر رو همون اول به زبان انگلیسی بگو. با تمرین تصویر واژه این کارو بکن. چرا؟ چون این کار بچه‌ها بعد از مدتی باعث میشه که ذهنت مسیر فارسی رو کلاً غیر فعال کنه و فقط به انگلیسی فکر کنه. یعنی وقتی یه چیز رو میبینه، به جای اینکه بگه فلان چیز میشه فلان به انگلیسی، مستقیما کلمه انگلیسیشو بگه. 2: با جملات ساده و کوتاه شروع کن. اکثرا بچه‌ها اشتباهشون اینه که همون اول میرن سراغ جملات طولانی و خیلی پیچیده. نتیجه چی میشه؟ گیر میکنن. شما این اشتباه رو نکن. شما بیا اول جملات خیلی ساده رو بگو. بعد به اون جملات ساده یه چیزایی رو اضافه کن. مثلا I'm hungry. Oh, this coffee is hot. Oh, it's raining. ببین این جملات خیلی ساده است. حالا بعد بیا به همین جملات یه سری چیزا رو اضافه کن. I'm hungry. I need to eat some food. It's raining. Oh, I love the sound of it. This coffee is hot. I need to wait a little. دیدی؟ به همین راحتی. یعنی ابتدا با جملات ساده شروع کنید و بعد همون جملات ساده رو یه چیزایی بهشون اضافه کنید، به جملات طولانی تر، مکالمه های طولانی تر بسازید. همین. 3: inner voice، صدای درونی خودت. ببینید بچه ها، هممون یه صدای درونی داریم که مدام داره با همون حرف میزنه. از همین صدای درونی به نفع خودت استفاده کن. اوکی؟ چطوری؟ After watching this video, I'm gonna practice, then grab something to eat. همین مکالمه درونی بچه‌ها یکی از علمی ترین روش ها برای تغییر زبان فکر کردنه. یعنی دیگه ترجمه نکنی و ذهنتو وادار کنی به انگلیسی فکر کنه. شروع کن صدای درونت رو عوضش کن، انگلیسیش کن. دیگه فارسی فکر نکن. دیگه فارسی با خودت حرف نزن. 4: از دیکشنری‌های انگلیسی به انگلیسی استفاده کن. نرو معنی فارسی کلمه رو پیدا نکن. یعنی وقتی کلمه‌ای مثلا excited رو دیدی، نگو که excited میشه هیجان زده. نه. برو دنبال معنی انگلیسیش بگرد و معنی انگلیسیش رو بخون. مثلا احتمالاً یه چیزی تو این مایه ها. Feeling very happy about something that is going to happen. این باعث میشه که مغزت یک شبکه ارتباطی بین لغات زبان انگلیسی بسازه، نه شبکه ارتباطی بین لغات انگلیسی و لغات فارسی. اوکی؟ 5: تمرین توصیف لحظه. هر کاری که داری میکنین و همون رو توصیف کن به زبان انگلیسی. مثلا الان داری ظرف میشوری، بگو که I'm washing the dishes. The water is warm. The plate is clean now. و هر اون کاری که داری میکنی به زبان ساده با توجه به سطح خودت بیا همونا رو به انگلیسی توصیفشون کن. این باعث میشه که مغزت به جای سکوت کردن دائما در حال ساختن جملات انگلیسی واقعی و روون باشه. 6: تحمل اشتباه. از اشتباه کردن نترس. بپذیر که اشتباه کردن جزئی از فرایند یادگیری زبان انگلیسیه. تازه حتی بومیاش هم اشتباه میکنن. همه اونایی که به یه زبان الان مسلط هستن در فرایند یادگیری و در مسیر یادگیری اون زبان کلی اشتباه کردن.
همین اونایی که الان دارن یک زبان جدید رو یاد میگیرن همین الان دارن کلی اشتباه میکنن. این کاملا طبیعی و نرماله. فرق شما با اونایی که الان مسلطن اینه: اونا ادامه دادن، اشتباهاتشون رو پذیرفتن اشتباه جزئی از فرایند یادگیری، تا وقتی من اشتباه نکنم یاد نمیگیرم. اوکی؟ اما اگر وقتی اشتباه بکنی بترسی، خجالت بکشی، از مسخره شدن بترسی و اینا، متوقف میشی، دیگه ادامه نمیدی و این همون بلایی هست که سر اکثر زبان آموزا میاد. بپذیر که اشتباه جزئی از فرآیند یادگیریه، کاملا طبیعیه. برای همه اونایی که الان به یه زبانی مسلطن اتفاق افتاده، برای منم همینه. 7. تو گرامر گیر نکن. حتی افرادی که زبان مادریشون زبان انگلیسیه گاهی اشتباهات گرامری دارن. مثلا اگه اس سوم شخص رو رعایت نکردی، هی بر نگرد جمله رو چندین بار اصلاح کن، چون این باعث میشه گیر کنی، مکث‌های طولانی داشته باشی و باعث میشه هی استرس بگیری و وقتی استرس میگیری اعتماد به نفست میاد پایین‌تر. اعتماد به نفست که بیاد پایین‌تر کلا بیخیال حرف زدن میشی. اوکی، گفتی she go to work every day؟ فیلش کن دیگه، هی بر نگرد. نه واستا she goes to work every day. goes باید بگم یا go باید بگم؟ ول کن. شنونده فهمید، به خدا فهمید تو چی داری میگی. ادامه بده، به حرف زدن ادامه بده، ولش کن دیگه، تمام شد رفت. کنار بیا. اشتباهات گرامری در ابتدای کار کاملا اوکی و نرماله. آزمون آیلتس که داری نمیدی که اشتباهاتت باعث بشه نمره ازت کم کنن. اما در ادامه بچه هر چقدر بیشتر تمرین کنی و بیشتر حرف بزنی، ناخودآگاه این اشتباهات گرامری کمتر و کمتر و کمتر میشن. روزی میرسه که دیگه اشتباه گرامری نخواهید داشت، اما به شرطی که به حرف زدن ادامه بدی، نه اینکه ترس از اشتباه کردن باعث بشه که تو متوقف بشی. اوکی؟ به شرطی این مسائل برطرف میشه و تو روون میشی تو زبان انگلیسی که این اشتباهات رو بپذیری، ادامه بدی، آروم آروم خودش حل میشه. در فرایند صحبت کردن هی بعد از یه مدتی میبینی اشتباهات گرامریت کمتر شده و بعد از یه مدتی میبینی داره حتی کمتر و کمتر و کمتر میشه. اوکی؟ 8. خودت رو در معرض زبان انگلیسی قرار بده. یه محیط زبان انگلیسی برای خودت بساز. اکثرمون توانایی رو نداریم یا شرایطش رو نداریم که بریم یه کشور دیگه زندگی کنیم که زبان اون کشور زبان انگلیسیه. اشکالی نداره. فعلا تو همین جایی که هستی همین محیط رو برای خودت زبان انگلیسی کن. زبان گوشی تو انگلیسی کن. اینستاگرام پستایی رو که میبینی، یوتیوب پستایی رو که میبینی، به جای اینکه زبان فارسی ببینی، بیا یه کاری کن. بیا انقدر پستای زبان اصلی رو ببین و اونا رو لایک کن تا بعد از یه مدتی خودشون اکسپلورر به پستای انگلیسی دیگه نشون میده، یعنی پیشنهاد پستای زبان اصلی رو بهت میده. کلاً بعد از این مدتی اکسپلوررت میشه انگلیسی، حالا چه یوتیوب چه اینستاگرام، چون میدونم اکثرتون در روز تعداد زیادی از ساعاتتون رو درگیر شبکه‌های اجتماعی هستید. این بهترین شرایطه. فیلم می‌خوایم ببینی، فیلم زبان انگلیسی ببین. پادکست میخوای گوش کنی، زبان انگلیسی گوش کن. موزیک میخوای گوش کنی، زبان انگلیسی باشه. کتاب میخوای بخونی، زبان انگلیسی باشه. با افرادی در ارتباطی، سعی کن با یه سری افرادی ارتباط بگیری که یا زبان انگلیسیشون خوبه یا دارن زبان انگلیسی رو یاد میگیرن. این باعث میشه با هم اون ارتباطاتی که میگیرین از لغات، گرامر و جملات انگلیسی استفاده کنین. خود همین خیلی برات کمک کننده است. یعنی میای یه محیط رو این همین جایی که هستی برای خودت میسازی. منتظر نمیشی یه روزی بری توی یه محیط و اونجا زبان انگلیسی تو تازه بخوای تقویت کنی. فکر کردن به زبان انگلیسی بچه یه مهارته. باید اونقدر تمرینش کنی تا عادت بشه برات. مثل دوچرخه سواری، اولش سخت و کنده ولی بعد کلاً اتوماتیک میشه، بدون اینکه بهش فکر کنی ناخودآگاه میبینی داری رکاب میزنی. کلید موفقیت اینه: ساده شروع کن، از اشتباه نترس، محیطت رو پر از زبان انگلیسی کن و یادت باشه پیشرفت خیلی آروم آرومه، اما بعد از یه مدتی متوجه میشی که اصلاً با قبلت قابل مقایسه نیستی. برای اینکه متوجه این پیشرفتت بشی بهت پیشنهاد میکنم پیشرفتت رو ثبت کن، چون اصولاً ما یادمون میره بعد از یه مدتی از کجا شروع کردیم و از چه شرایطی شروع کردیم و از اونجایی که متوجه پیشرفتمون گاهی نمیشیم و فکر میکنیم همینی که هستیم بودیم،
این باعث میشه بی‌انگیزه بشیم. اما اگر پیشرفتت رو ثبت کنی، متوجه پیشرفت کردنت میشی و خود این برات یه انگیزه‌ای میشه برای ادامه دادن به این تکنیک‌هایی که بهتون گفتم. بعد از یه مدتی خودت متوجه میشی که بدون اینکه داری تو ذهنت ترجمه میکنی، به زبان انگلیسی داری فکر میکنی و داری خیلی راحت‌تر، روونتر و طبیعی‌تر صحبت میکنی به زبان انگلیسی. این دقیقاً همون نقطه‌ای هستش که اکثر زبان‌آموزا آرزوش رو دارن. ویدئوی بعدی ما رو از دست ندید.